اسکای بلاک. رضا سلام کن. سلام سلام بچه ها، این سری اسکای بلاک اول بیسمون رو بهتون لا کامل دنبال فراموش نشه. خب آقا بریم سراغ نشونهای بیس. اول اینکه تو بیس 4591 بلاک دایموند داریم. اینجا چوبمونه، فال چوبمونه، اینجا بیکنای. آره بیا، آره بده. اینجا فال چوبه، اینجا بیکنه، اینجا چست و فرنسه، اینجا مدرو، اینجا اینچنتین تیبله. بچه ما مایه داریم ولی گوشت زامبی میخوریم. بیا اینچنتین تیبله. اینجا بریم تو رو برات نشون بده. من اونجا کاری کردم. بیا نشون بده. بیا اینم نداره که هیچ کاری نکردیم توش. آخ جان برگردیم اوه اسلک ایز بزن برم تو لابا چی میشه؟ دمیت میشی. بمیرم چی میشه؟ بمیری آسمانت میپره. بسم الله الرحمن. بیافتم تو وید چی میشه؟ بیافتی تو وید هم برسن میشی. بسم الله الرحمن الرحیم. قل والله به خاطر والو برم. آقا بیا اینجا رو نشون بدیم. اینجا اون به خاطر فالوور وایسا. اون به خاطر فالوور آپارات بود. این یکی به خاطر سابسکرایبرای یوتیوبه. منم اومدم. تو برای چی اومدی؟ خب آره بیا اینجا اینجا آپارته. اینجا هم که بچه من بلدم بی نهایتی اینو ازش بگیرم. بیا اینجا. بچه بی نهایتیشو ازش گرفتم. با باگه لگی دوتامون شد. بیا اینجا. من قدرت بزن سر جاش کیکت میدم. آره چی شدی؟ چی شدم؟ چرا تکون نمیخوری؟ تکون دارم میخورم. اوکی. خب این جنریتورمونه که یه ایز آپگرید بزن. اسلک ایز آپگرید. اسلش ایز آپگرید کو؟ آپگرید زدم. خب اینجا جنریتورمون لول مکس، هاپرمون لول 3، ماب اسپانینگمون لول مکس و همین دیگه. خب اینجا هم که چیز تو اینا. بیا اینجا مزرعه‌مونه. اینا هویجه، اینا سیب زمینیه، اینا گندم و کدو و هندونه و نیشکره. بیا سمت من. نتم به فنا رفت. بله. خب آقا بریم سراغ اصل کار. بیا اینجا. اینجا ما بیدر میکشیم. اینجا اسپانر فارممونه که 2 تا اسپانر ویندیکیتور و یه دونه ویدر اسکلتون توشه. اینجا فارم کاکتوسه. بذار من برم داخلش. بچه 3 طبقه 11 در 11. چستشو من هم خالی کردم، هیچی هم نشده. کلا کار نسبتی هم شده. چستشو هم خالی کردم. خب آقا دیگه بیسمون همین را داشت. ما کلی لژندری که بچه اینجا هم شاپ گیمه. داریم میبینیم ما میتونیم مثلا من الان 21 کاکتوس برداشتم. اینو میزنم سل آل همشونو فروختم. $2.
آقا بریم یکم ما بکشیم ببینیم میتونیم یه بیدر اسپان کنیم. بچه ها فعلا شما برید و بیاید. ما 7 تا گیر آوردیم و من آقای اسلایمیم. خب من مثل آمورا بپوشم الان میام. سورده من اینه واسه اوکی. پراتکشن 3 و اونا برای منه دیگه. یا آرمورا نت چون نت بفرم. بسر بذار من چون نمیتونم این کله بیدره رو بیارم تو دست. کله اسپان بشه میزنم. ابیلیتی سوردا زدم. بزن وای گلدن اپل چیزی نخوردم. بزن یکیشون رفت رو شیل. اونی که رفته رو شیل با من. شیله رو زدم. چرا پیدر اسکلتون اسپان نمی کنن؟ خب اوکی این دو تا بیدر زدیم. خب من لیول شدم نوشتاشون گرفتم ایکسی هم کلی داد. دیگه میتونم بخوام بگم آره تو اینجا من برای تو چند تا اینجنت آماده کردم. ایدنش تو بازم بات کردم. خب ببخش. آره خیلی تو بده من هلمت بکن هلمت تو بده من هلمت میخوام اینچنت بزنم. اینچنت خوبیه. خب الان هلت رو بذاری سرت نایت ویژن بهت میده. این جلوین یک دادم جلوین یک الان بهت نایت ویژن میده. چیکار کنی؟ الان هلمت تو بذاری سرت نایت ویژن بگیری. نمیخوام من میخوام این سرم اوکی دیگه اینچنت بعدی هیسته که درصدش کمه. خب آره سورد تو بده. خب رو سورد زدم نیفتاد آره شانست بده. این چنت فورفل آیوی بود. دمیج تو خیلی میبود بالا. این چنت بعدیم که هیسته اینا هیچی. کدوم سورد بده من سورد دایمندی بده من آره تیکت میدم بله. من زاپاس ساخته بودم برای من.
برای من بود. این احمق برای منه، تیرکس برای تو بود. امرالد بود من؟ تیرکس نمیدونم، فکر کنم گمش کردی دیگه. من چیکار کنم؟ خب بچه ها دیگه به آخر ویدیو نزدیک میشیم و ما میریم یک دقیقه وار پی وی پی یه ذره نشونتون بدیم. بذار من همه آیتم ها رو بندازم تو چست. یه چست اضافه بذار. بیا اینجا کیت آیرونا رو بردار. فقط یه تبر یا سورد با یه غذا هم. تبر سورد زره آرمور رو ندارم. نه آیتم ها بذارم کجا؟ وار پی وی پی دیگه. وار پی وی پی. نه آیتم ها رو بذارم کجا؟ بگو که چستی مهم نیست. آره بیا من رفتم تو فایت. آره و بایستا دارم آیتم میذارم. اومدم سلش وارپس PvP. وای شمشیر تبر برام نداشتم. مهم نیست. بیا من میگم بتمنی دوست من دیر شو، برو گیرم شو، گیرم یا اول فضلن که امرال کمک کل اسلام یا اول فضمان شاد شدن. آقا من مردم. آره بیا ایز اگه مردی. ایزم ما جاودانی من تو جاودانگی هم. خب آقا اگه میخوایم این سریو ما ادامهش بدیم و همینجوری چیز کنیم رنگ کم میخریم و اینکه لایک کامنت داخل کامنت ها بگید. اگه نمیخواید هیچی نداره یا کامنت بذارید در ضمن که میخواید داخل کامنت ها پوش بدید کاری کنید یا هر کاری کنید ولی کامنت بذارید که من حمایت و اینکه اگر هم ادامهش بدیم تو کامنت بنویسیم پاس اول لایک و سابسکرایب یادتون نره و تا ویدیوی دیگه خداحافظ.